یک اتفاق ساده مرا بیقرار کرد، باید نشست و یک غزل تازه کار کرد. در کوچه می گذشتم و پایم به سنگ خورد، سنگی که فکر و ذکر دلم را دچار کرد. از ذهن من گذشت که با سنگ می شود آیا چه کارها که در این روزگار کرد. با سنگ می شود جلوی سیل را گرفت، طغیان رودهای روان را مهار کرد. یا سنگ روی سنگ نهاد و اتاق ساخت، بی سرپناه ها همه را خانه‌دار کرد. یا می شود که نام کسی را بر آن نوشت، با ذکر چند فاتحه سنگ مزار کرد. یا مثل کودکان شد و از روی شیطنت، زد شیشه‌ای شکست و دوید و فرار کرد. با سنگ مفت می شود اصلاً به لطف بخت، گنجشک های مفت زیادی شکار کرد. یا می شود که سنگ کسی را به سینه زد، جانب از او گرفت و بدان افتخار کرد. یا سنگ روی یخ شد و القصه خویش را در پیش چشم ناکس و کس شرمسار کرد. ناگاه بی مقدمه آمد به حرف سنگ، این گونه گفت و سخت مرا بیقرار کرد. تنها به یک جوان فلسطینیم بده، با من ببین که می شود آنگه چه کار کرد. آفرین آفرین، سلام. خیلی خوب بود، خیلی خیلی خوب. آفرین، خیلی خوب. مضمون و لفظ و جهت و همه چی خوب بود. سلام بشین، خیلی ممنون. فقط یکی از کارکردهای سنگو نگفتید. هر سنگ که بر سینه زدم نقش تو بگرفت، اون هم صنمی بهر پرستیدن من شد.